من دلم میخواد بزرگ شدم خلبان بشم، برم توی آسمونا پرواز کنم. من و داداشم توی یه مدرسه درس میخونیم. ظهر قرار داداشم منو ببر فوتبال. ظهرا با آبجین برمیگردم خونه، میرم دم در مرسه دخترونه و صداش میزنم و منتظر میمونم تا بیاد. مامانم امروز برام تغذیه مدرسه نذاشت چون من امروز روزه کله گنجشکی گرفتم. دوست بابام همش میگفت آمریکا و اسرائیل میخوام به کشور ما حمله کنن، اما ما نباید بترسیم چون با ما کاری نداره. من از خانم معلم پرسیدم جنگ چه شکلیه. دوستم خدیجه گفت جنگ خیلی خطرناکه اما به بچه ها کاری ندارن، فقط شهروازا می جنگن. من نمیذارم دشمن به خواهر و مامانم نزدیک بشه چون خیلی میترسن. ما داشتیم توی حیاط مدرسه بازی میکردیم که یهویی همه جا لرزید. صدای وحشتناکی اومد. ما خیلی ترسیده بودیم. یه موشک خورد تو حیاط مدرسه. چند نفر زخمی شدن. معلم‌ها گفتن که بیاین جمع بشیم توی نمازخونه مدرسه رو نمیزنن. مدیرمون زنگ میزد به مامان باباها که بیان دنبالمون. چند تا مامان و بابا زودتر رسیدن به دم در مدرسه. من منتظر مامانم بودم. خیلی ترسیده بودیم. علی گفت نترسید، به مدرسه ها کار ندارم، فقط هدفشون پایگاه نظامیه. بعد از یه زمان طولانی دوباره صدای ترسناک اومد و همه جا داغ شد. ولی خیلی زود رفتن تو آسمون. دوستم اومدن. از اون بالا دیدم مامانم اومده دنبالم. مامانم خیلی ناراحته، داره گریه میکنه. من دلم نمیخواد این همه گریه کنه.